این کارا رو اگر ملاحظه کنین یا مثلا این فرم دیگه همه چی اینجا خاکیه دیگه. این مثلا یکی از فرمایی بود که من زمانی که دانشجو بودم اینو ساختم حقیقتا، که تمام اینا قطعه شیشه تیکه تیکه بود که کنار هم دیگه حالا جوش خوردن. بله. توی این یکی چون اتصالات حالا بیشتر مشخصه، فکر میکنم کاملا معلومه که همه اینا شیشه های چیز بودن. یه سری کارهای دیگه هم که میشه انجام داد. این هم شیشه همون 6 میل هستش که حالا با برش خاصی که دورش خورده و رنگ‌آمیزی که شده، یعنی از پشت شما ببینین کاملا شیشه مشخصه که بیرنگ. فرم بشقاب رو بهش دادیم که بشه برای ظرف سرو استفاده کنیم. آخه چون نمیدونم بیشتر چه فضایی قراره که داشته باشه. اینجا تو یه دونه دستمال بخشید این بر سلام. خوش اومدید. بفرمایید. بفرمایید شما. یا الله. بفرمایید. خواهش می‌کنم.
سلام، اینجا تهران میدون آزادی. بریم ببینیم تقدیر امروز چی واسمون تدارک دیده. خب امروز قراره که یه دوست هنرمندی رو نزدیک ببینیم. از خوششانسی اونم هوا اونقدر تمیزه که شدت آلوده است. سلام. خوش اومدید. زنده باشی. بفرم. بفرم شما. ببخشید. یا الله. بفرم. خواهش میکنم. خب خدمت خانم مبرا هستیم، یکی از هنرمندای درجه یک کشورمون تو رشته زنده باشید همجوشی شیشه، درسته؟ بله. من بیشتر از این صحبت نمی کنم، اگه موافقید توضیحات بیشتر شما در خدمتتون هستم. خانم مبرا یه لطفی میکنین اول کلا یه تعریف همجوشی شیشه رو بهمون بگین، اصلا چی هست دقیقاً و چه کاری انجام میشه؟ بله. ببینین همجوشی شیشه یه رشته در واقع خیلی نوپایی داخل ایران که شاید بهتون بگم 30-40 سال هم نیستش که داخل ایران الان در واقع داره حالا تدریس میشه و کار میشه. به طور کلی اسم انگلیسیش فیوز گلاس هستش که در واقع با استفاده از حرارت شیشه ها به همدیگه متصل میشن و یا حالا فرم میگیرن داخل کورهای الکتریکی که فضای کلا این فرم از شیشه‌گری مقداری استودیویی تره و حالا بسته به خلاقیت اون در واقع کسی که دارن کار میکنن فرما بر اساس قالبشون مختلفه و میشه خیلی فرمای چیزی رو کار کرد. درست. مراحلش اگه بخوایم بگیم دقیقاً از ابتداش به چه شکل مراحلش اگه حالا خیلی کوتاه اگه زیاد هم بله. ببینین با بیشترش در واقع فیوز گلاس یا همون حالا همجوشی شیشه استفاده از شیشه های تخته، یعنی در واقع شیشه های در و پنجره، بطری ها و از این جور دست شیشه ها استفاده میشه، نه مثل شیشه گری سنتی یا فوتی که از مذاب استفاده میشه که از بیس در واقع اونا خمیر شیشه رو خودشون میسازن. ما از شیشه های آماده استفاده میکنیم، برش میدیم، رنگ‌آمیزی میکنیم، قالب میسازیم و با فرمای مختلف درشون میاریم. درسته، یعنی یه جورایی فکر میکنم مثل قطعات پازله کنار هم دیگه، یعنی چیده میشه بعد اگه شونکم داخل کوره هم قرار میگیره. بله بله. یکی از تکنیک هایی که در واقع زیر شاخه فیوز گلاس میشه که در واقع همون فیوز هست یا همون همجوشی اتفاق میفته، دقیقاً مثل پازل شما میتونین قطعات شیشه رو کنار هم دیگه بذارین. درسته. بعد الان کاری هستم دستتون ببینیم. آره این ور هستش. اگر این کارا رو اگر ملاحظه کنین یا مثلا این فرم دیگه همه چی اینجا خاکیه دیگه یه مقداری. آره. و یا این مثلا یکی از فرمایی بود که من زمانی که دانشجو بودم اینو ساختم حقیقتا، که تمام اینا قطعه شیشه تیکه تیکه بود که کنار هم دیگه حالا جوش خوردن. بله. و بعدش هم فرم گرفته دیگه، چون این صفحه اینا هم البته فرم دارن ولی خب تخت بود مثل این حالت و بعدش حالا فرم داده میشه و میگم بسته به خلاقیت اون کس، حالا هنرمندی ها، من که هنرمند نیستم ولی کسی که حالا هنرمند داره فعالیت میکنه میشه که به فرمای مختلف در واقع درش بیاره. درست. اینجا الان کاری هست همه الان مشغول انجام دادنش باشی؟ داخل کوره هستش. بله. داخل کوره بله هست. بله. زمان زیاد طول میکشه چون خیلی خودم ببینم از کوره در اومده. از کوره در اومده دیشب رو میتونم بهتون نشون بدم که ببخشید.
یه توضیح حالا بهتون در کل بدم که اینا در واقع تخت سرواییه که خب ما خیلی روشون در واقع فروش داریم و سفارش داریم که از بیس همین بطریای معمولی که اینا با در واقع شیشه‌گری سنتی فوتی ساخته شده. ما اینا رو توی کوره حالا براش قالب در نظر میگیریم، وقتی که میذاریم به این حالت تخت میشه و حالا دیگه یه دسته زدیم که یه مقداری خوشگل‌تر بشه و این داستانا برای سرو مزه شیرینی و اینجور چیزا بیشتر مورد استقبال قرار میگیره. ولی در کل پروسش اینجوریه که باید کارا رو بچینین داخل کوره، یه تایمی ازش بگذره، یعنی آروم آروم شیشه گرم بشه و آروم آروم سرد بشه. این پروسه تقریباً یه 8-9 ساعتی طول میکشه. 8-9 ساعت. بله. یعنی ظرفیت تولید کاملا بستگی به حجم کوره داره. بعد فرمودین بیشتر کاری که انجام میدید یعنی مشتریایی که هستن سفارش میدن یا نه شما حالا کاری که خودتون انجام میدید و بعدش بازاریابیشون انجام میدید؟ ببینین یه سری در واقع فروشگاه هایی هستن که اکثرا صنایع دستی و اینها دارن، خب اونا مشتریامون هستن و معمولا سفارشی، ولی اصولا تولیدای خودمون رو ما تولید میکنیم، عکساشو میفرستیم، بازاریابی میکنیم و بعداً در واقع دوستان حالا خریداری میکنن. پشت سرتون هم اگر نمونه‌های دیگه فیوز رو میخوایم ببینین که این دوتا فرمه که اینا همه نوار اول بریده شده، این یه قطعه جدا بوده، اینا هم جدا و دور تا دور این همش خورده شیشه است. این حالا شیشهش یک تیکه بوده، از همین شیشه در واقع حالا اکثرا برای میز استفاده میشده، ولی حالا مثلا بافت روش رو اگر یا پشتش رو اگر دقت بکنین از اون حالت صاف و ساده دیگه در اومده. ما بیشتر اینجور کارها رو، یه تیکش هم شکست. بعد این همون شیشه‌ایه که بیرون‌نوار دیگه همونه که بله بله دیگه. بعد ضخامتاش ثابته یا نه شما برای کارهای مختلف ضخامت‌های مختلف؟ برای کارهای مختلف ضخامت‌های مختلف استفاده میشه. بله. حالا اگه نمونه‌های دیگر هم می‌خوایم براتون بیارم پایین که اگه زحمتی نیست. بله. فقط من یه دقیقه باید بذارم اینجا اگه اشکال نداره. البته معمولا پیش ما همه کارهای نصف نیمه میمونه داخل کارگاه، خوباشو میفرستیم بره. اینا در واقع حالا قرار بوده یه قطعه از یک لوستر بشه که همینایی که الان دارید میبینید این تزیینات قهوه‌ای روش همون شیشه های در واقع برنزیه که معمولا برای میز استفاده میشه است. خود این شیشه هم که واقعا شیشه در و پنجره است و یه فرمای این شکلی میشه داد به شیشه ها، همون شیشه های در واقع میگم در و پنجره و میز و شیشه های تختی که در اصطلاح بهشون میگن شیشه های فلوت یا یه سری تزیینات ریز این شکلی. یه سری کارهای دیگه هم که میشه انجام داد. این هم شیشه همون 6 میل هستش که حالا با برش خاصی که دورش خورده و رنگامیزی که شده، یعنی از پشت شما ببینید کاملا شیشه مشخصه که بیرنگ. فرم بشقاب رو بهش دادیم که بشه برای ظرف سرو استفاده کنیم. یه سری کارهای در واقع زیورالات و اینها هم میشه که با این تکنیک در واقع انجام داد. حالا با میگم چون فیوز گلاس چند تا زیر شاخه داره، یکیش فرم دادنه، یکیش استفاده از رنگ خود فیوزینگ هستش و این داستان ها. حالا چند تا نمونه الان من اینجا براتون گذاشتم که در واقع این نمونه الان استفاده از همون رنگ که میشه روش حالا هر طرحی که آدم دوست داشته باشه کار کرد، داخل کوره میره و مقاومت شیشه حتی یه مقدار میره بالاتر وقتی که تا اون حد حرارت میخوره. یا این کار تماما شیشه های ظریف بریده شده، حالا کنار همدیگه گذاشته شده به همدیگه جوش خوردن، یا توی این یکی چون اتصالات حالا بیشتر مشخصه فکر میکنم کاملا معلومه که همه اینا شیشه های چیز بودن. اینا هم که دقیقا مثل همون بشقابا، اینم حالا بشقابشو داشتم.
برش‌های خیلی ظریفی میخورن و یه سری دیتیل‌های ریز حالا بهش اضافه میکنیم، مثل قطره آبی که الان حالت شبنم روشه. ولی بیس همه اینا شیشه های بیرنگ هستش. شیشه بیرنگ. بله. چون داخل ایران شیشه رنگی هستش ولی خیلی گرونه، چون که اصولا شیشه های رنگی خارجی تولید میشن، شیشه های تخت البته، و به خاطر همین قیمت تموم شده کار خیلی میره بالا. ما معمولا از رنگ استفاده میکنیم که مقدار مقرون به صرفه تره. خب خانم مبرا چند سال از مشغول به این کار هستین؟ من حدوداً 9 ساله الان. 9 ساله. بله. از ابتدا هم همین همجوشی شیشه بوده یا؟ بله، من دانشگاه حتی لیسانس هم شیشه گری، تخصصاً همین فیوز گلاس هستش. دانشگاه مدرکتون دقیقاً؟ بله بله. درست. بعد چی شد که کلاً اصلا اومدین سمت صنایع دستی؟ حقیقت رو بهتون بگم یه ذره جبر روزگار بود، چون من دانشگاه نمیخواستم مثلا صنایع دستی بخونم، ولی خب به واسطه اینکه میخواستم حتما تهران برم و حساب به خاطر این پرسیدم چون معمولا حالا این روزا آره چون رشته‌ها بالاخره خب توی جامعه هستی رشته‌های مختلف مخصوصا بله. خانم‌ها حالا اینکه چی میشه که میاد دقیقاً همین رشته رو حالا کارم که خب چه بهتر مرتبط هست، ولی اینکه چرا این رشته رو انتخاب کردین خب خودش خیلی. من راستش تو دانشگاه سال دوم اومدم تغییر رشته بدم، چون خیلی عکاسی و مرمت آثار بنا رو دوست داشتم، ولی خب رتبه‌ام خیلی خوب نبود. دانشگاهمونم مرمت آثار بنا نداشت، تصمیم گرفتم برم عکاسی. دیدم یه چیزی نزدیک 2 سال عقب میافتم و از همون ترمی که من این تصمیم گرفتم کلاسای کارگاهیمون شروع شد و من خیلی جذب این رشته شدم. دیگه تموم شد و واقعا انقدر خوشم اومد و برام جذاب بود و دیدم که یه رشته‌ایه که واقعا تو ایران نیست، یعنی کسی نبود که خیلی کار بکنه. فکر میکنم انگشت شمار، یعنی تو کل ایران 10-12 نفر هم نشن که الان دارن فعالیت میکنن. ببخشید. فیوز گلاس رو واسه همین خیلی حتی بیشتر جذب این موضوع شدم که بخوام کار بکنم. راستش از بچه‌هایی هم که تو دانشگاه اون موقع فعالیت، یعنی همه مشغول بودیم، یه چیزی نزدیک فکر کنم 12-13 نفر بودیم، هیچ کس به جز من فعالیت نمیکنه. یعنی کسی که بگیم الان هنوز از اون زمان داره چیز میکنه، واقعا حالا به لطف دوستان و خدا و خانواده و همه اینها، آره فقط من هستم. تو تماس گرفتم دقیقاً گفتن که الان زیاد فعالیت ندارن و بله. من حتی استاد خودمونم که همین رشته در تخصصی به ما آموزش میداد و واقعا یکی از افرادی که خیلی تاثیرگذار بود که من ادامه بدم این رشته رو، آقای حائری بودن. خود ایشون هم واقعا استادن، ولی متاسفانه ایشون هم الان یه کار دیگه دارن انجام میدن و این خیلی بده. بله متاسفانه. خب توصیه میکنین کسی این رشته رو ادامه بده؟ راستش نه. چون خیلی سخته، کار سنگینیه اصولا، خب خطرناکه، هم با حرارت سر کله دارین هم با تیزی در واقع. آره یعنی بالاخره چه بخواین چه نخواین یه سری اتفاقای عجیب غریبی میفته و خب آسیباش برای خانوما که ترجیحاً توصیه نمی‌کنم و خب خیلی سخته، مخصوصا توی این وضعیت اقتصادی، چون که یه تولید کننده تا موقعی سر پاست که فروش داشته باشه. کلا توی ایران تولید حمایت نمیشه، مخصوصا کارگاه‌های کوچیک مثل ما. فروش کارا الان خیلی سخته و بهتره که نیان این سمتی. ولی برای تفنن یا علاقه، آره هر رشته هنری به روح و روان آدم خیلی کمک میکنه. من خیلی ممنونم. خواهش میکنم، در خدمتتون هستم.